قسمت اول. بزمجه‌های ایران. کشور ایران با موقعیت جغرافیایی ویژه که در شمال شرق تحت تأثیر گونه‌های گیاهی و جانوری آسیای میانه، جنوب شرق تحت تأثیر آب و هوا و اقلیم و گونه‌های گیاهی و جانوری شبه قاره هند، جنوب غرب آفریقا و شمال غرب تحت تأثیر اروپا قرار گرفته است. وجود رشته کوه‌های البرز و زاگرس و نیز رودخانه‌ها و دریاچه‌های شور و شیرین و کویرهای پهناور که به ارتفاعات جنوب و خلیج فارس و دریای عمان منتهی می شود، باعث به وجود آمدن اقلیم‌های مختلف و تکامل گیاهان و جانوران متفاوت گردیده و تنوع زیستی زیبا و منحصر به فردی را ایجاد کرده است. در این فیلم به معرفی سوسمارهای بزمجه ایران می‌پردازیم. سوسمارها متعلق به زیر راسته خزندگان پولکدار هستند. این راسته به 3 زیر راسته مارها، سوسمارها و سوسمارهای کرم شکل تقسیم می شود. در جهان 75 گونه سوسمار بزمجه شناخته شده که پراکندگی جهانی این خانواده در آفریقا، آسیا و استرالیا است. سه گونه از آنها در ایران زندگی می کنند. برای مشاهده یکی از گونه‌های بزمجه ایران به پارک ملی کویر سفر می کنیم. یکی از سوسمارهای بزرگ ایران سوسمار بزمجه خزری هست که بیشترین پراکندگی رو نسبت به 2 گونه دیگر داره. این سوسمار در مناطق گرمسیر بیابانی تا کوهپایه‌ای از غرب تا شرق ایران پراکنده است. پارک ملی کویر زیستگاه یکی از بزرگترین سوسمارهای ایران به نام بزمجه خزری است. سوسمارهای وارانوس روز فعال بوده و انرژی لازم برای فعالیت روزانه را از گرما و نور خورشید دریافت می کنند. این سوسمار با حداکثر طول 150 سانتی متر یکی از سوسمارهای بزرگ بیابان و کویرهای ایران می باشد. پولک‌های روی پوست خزندگان مانند باتری خورشید عمل کرده و انرژی تابشی و گرمایشی خورشید را در سلول‌های بدن تبدیل به انرژی جنبشی می‌کند. دست و پاهای این خزنده هر کدام دارای 5 انگشت مجهز به چنگال‌های تیز و قوی می‌باشد. این سوسمار بینایی خوبی دارد و به کوچکترین حرکت دیگر جانوران عکس‌العمل نشان می‌دهد. اسکلت این سوسمارها کاملا استخوانی بوده و فک آنها مجهز به دندانهای تیز و به عقب برگشته است که برای شکار و دفاع تکامل پیدا کرده است. تمامی خزندگان روز فعال دارای غده پینال فعالی هستند که با نور تحریک شده و تمامی اعمال جانور را تحت تأثیر خود قرار می‌دهد.
این سوسمار بعد از کسب انرژی و گرمای لازم برای فعالیت و شکار به جستجو می‌پردازد. نرهای بالغ برای کسب قلمرو و جفت به زور آزمایی و کشتی می‌پردازند. نر غالب و فاتح بعد از این درگیری صاحب قلمرو و ماده‌های آن منطقه می‌شود. بسیاری از پرندگان در مناطق بیابانی تخم‌های خود را در زیر بوته‌ها می‌گذارند و رنگ تخم‌ها آنها را در محیط استتار می‌کند و از دید دشمنان پنهان می‌کند. بزمجه‌ها این مطلب را می‌دانند و در فصل بهار و تخم‌گذاری پرندگان در زیر بوته‌ها و سنگ‌ها به دنبال تخم پرندگان می‌گردند. زبان دوشاخ و حساس به بو در این جانوران به آنها این امکان را می‌دهد تا غذایشان را به راحتی در لابلای بوته‌ها و سنگ‌ها بیابند. در معده سوسمارهای وارانوس اسیدی قوی ترشح می شود که می تواند تمام قسمت‌های غذایشان را هضم کند. سوسمار به راحتی از تخم باقی مانده نمی‌گذرد، زیرا ممکن است دیگر چنین فرصتی نیابد. آگامای استپی یکی دیگر از خزندگان شکارچی این بیابان‌ها بوده که از حشرات تغذیه می‌کنند. زیر بته‌ها مکان مناسبی برای کمین حشرات است. آگامای استپی خود یکی از شکارهای بزمجه خزری است. جوندگان این مناطق اغلب اوقات برای لانه‌سازی زیر درختان گز و تاق و درختچه‌های بیابانی را حفره می‌کنند. رشد جمعیت جوندگان در این منطقه می‌تواند خسارت جبران ناپذیری به پوشش گیاهی این منطقه وارد سازد. نقش خزندگان در کنترل جمعیت جوندگان بسیار مهم است. نوک پوزه اغلب سوسمارهای بزمجه دارای سنسورهای حساس به ارتعاش می باشد که به جانور امکان می دهد تا کوچکترین حرکت شکارش را احساس کنند. سوسمار می داند که این حفره‌ها پناهگاه خوبی برای جانورانی هستند که می تواند آنها را شکار کند.
برای همین به کاوش حفره‌ها و سوراخ‌ها می‌پردازد. برای به دور ماندن از گرمای زیاد خورشید، سایه بوته‌ها و درختچه‌ها مکان مناسبی است. اغلب جوندگان شب فعال بوده ولی گاهی در روز نیز دیده می شوند و این فرصتی عالی برای سوسمار است. بزاق سوسمار خزری سمی است که می تواند شکارش را مسموم کند. اغلب خانواده این سوسمارها بزاقی سمی یا میکروبی دارند که برای دفاع یا شکار تکامل پیدا کرده. ماسه سنگ‌ها بعد از بارندگی مدت کوتاهی آب را در خود نگه می‌دارند که مورد استفاده سوسمارها و دیگر جانوران قرار می‌گیرد. آبیاری زمین‌های کشاورزی در مناطق گرم و خشک جانوران مختلف را به آنجا جذب می‌کند. سوسمار خزری می‌داند که احتمال شکار و تغذیه در این منطقه زیاد است. دم پهن این گونه مانند پارو عمل می کند و جانور می تواند به راحتی در آب شنا کند. سوسمار خود را به آب زده و به جستجویش ادامه می دهد. وزغ‌ها روز را در حفره جوندگان یا شکاف‌های زمین سپری می کنند و منتظر شب می مانند. تلاش بزمجه خزری بی نتیجه نمی ماند و موفق به کشف پناهگاه وزغ شده و آن را شکار می کند. وزغ‌ها دو غده سمی متورم در طرفین پس سرشان دارند و پوست جانور را در برابر نفوذ باکتری‌ها و قارچ‌ها محافظت می‌کند. این ترشحات سمی و تهوع آور وسیله دفاعی خوبی برای جانور به حساب می‌آید. سوسمار بزمجه خزری به خاطر به دور ماندن از این ترشحات چسبناک و تهوع آور غده سمی وزغ را گرفته و با فشار دادن و مالیدن آن به زمین آن را تخلیه می کند. بعد از خالی شدن غده وزغ آماده بلعیدن می شود. سوخت و ساز بدن خزندگان پایین است ولی به دلیل خواب زمستانی چندین ماهه ذخیره چربی بدن آنها کاهش می‌یابد. به همین دلیل در فصل فعالیت برای ذخیره هرچه بیشتر چربی از هر آنچه بتوانند تغذیه می‌کنند. سوسمار بعد از یک روز موفق در برگشت به لانه با مار شتری روبرو می‌شود. مارها یکی از غذاهای لذیذ این سوسمار به شمار می آیند. شانسی بزرگ نصیب این مار شده چرا که دیگر جایی برای تغذیه برای امروز باقی نمانده و او بی‌اعتنا از کنار شکار می گذرد. هیچ ماری از چنگال سوسمارهای بزمجه نمی تواند فرار کند. مار شتری نیز این را می داند و از رفتار سوسمار دریافته که خطری او را تهدید نمی کند. سوسمار بعد از یک روز پرغذا آفتابگیری می کند تا گرمای لازم جهت هضم و جذب غذا را به دست آورد. بزهای ماده
بعد از زایمان حس دفاع از فرزند در آنها به وجود می آید. در حین برخورد با سوسمار به آن حمله می کنند. بزمجه ها گرچه از انسان ها می گریزند ولی در مقابل دیگر جانوران از حریم خود دفاع می کنند. بزمجه خزری دارای دمی بلند و شلاق مانند است که در هنگام خطر از آن مانند شلاق برای ضربه زدن استفاده می کنند. سوسمار در حین دفاع در مقابل حمله بز می تواند زیر شکم و یا سینه بز را گرفته و از خود دفاع کند. این عمل در اذهان گله‌داران به شیر خوردن این سوسمار معروف شده که به همین دلیل به آن بزمجه یا بزدوش می گویند. متاسفانه گله‌داران به دلیل عدم شناخت درست از این جانور با تصور اینکه این خزنده از شیر دامهایشان تغذیه می کند با آنها برخورد خوبی ندارند. سوسمار بعد از یک روز پرماجرا به لانه خود برمیگردد تا شب را در امنیت و آرامش به دور از شکارچیان شب سپری کند. در مناطق گرمسیر تعداد جانوران شب فعال بیشتر از جانوران روز فعال است. شبگرد منتظر پایان روز است تا از سفره پهن این دشت بی نصیب نماند. جیرجیرک سیاه بیابانی یکی از غذاهای لذیذ حشره‌خواران است. روتیل‌ها یکی از جانوران بسیار مفید طبیعت به شمار می‌آیند. آنها اشتهای فراوانی برای تغذیه از بیمهرگان و مهره‌داران کوچک دارند. روتیل‌ها تنها جانوران سیر ناپذیر طبیعت هستند. برخلاف ظاهرشان که به عنکبوت‌ها شبیه هستند، این جانوران سمی نیستند، ولی با آرواره‌های قوی می‌توانند از خود دفاع کنند. این بندپایان در مبارزه بیولوژیکی علیه آفات گیاهی بسیار مفید هستند. شاهبوف هر شب ناظر اتفاقات عجیب این دشت است. عنکبوت‌های خانواده لیکوزا یکی از فراوان‌ترین بندپایان طبیعت ایران هستند. این عنکبوت‌ها هم نوخواری نیز دارند. مار شاخدار یکی از زیباترین مارهای ایران و جهان است که شبها از لانه بیرون آمده و در کمین جوندگان می نشیند. خزنده شناسان سوسمار بزمجه خزری و زیرگونه سوسمار بزمجه بیابانی می‌دونند. ولی تفاوت‌های زیادی بین این دو سوسمار از لحاظ ریختشناسی و رفتارشناسی دیده میشه و این تفاوت‌ها فراتر از زیرگونه به نظر میرسه. با آزمایشات ژنتیکی وضعیت این دو سوسمار از لحاظ طبقه بندی روشن خواهد شد. برای آزمایشات ژنتیکی نیاز به سلول قسمت‌های مختلف بدن جانور هست.
بفرمایید. سلام. خوبی شما؟ مرسی. شما هستید. دیروز منتظر مدیر. ما دیشب رسیدیم به خاطر اون نتونستیم بیایم. خب آقای مهندس، من نمونه ها رو آوردم خدمتتون. بعد روی این نوشتم که کدوم نمونه به کدوم سوسمار متعلق هست. خب فکر کنید که آماده بشه. ما نمونه ها رو فیکس میکنیم. بله. میفرستیم که دانشگاه معتبر، فکر کنم 2 هفته طول میکشه تا جواب شه. خب هر چه زودتر اگه باشه که با تو فیلم مطرح می‌خوایم بکنیم. حتما سعی می‌کنیم. خب ممنونتون. با شما خیلی ممنون. خداحافظ. بنا به بازگشت نتایج از آزمایشگاه‌های کشورهای آلمان و کره جنوبی و بررسی‌های دکتر حمیدرضا رضایی، متخصص ژنتیک حیات وحش و عضو هیئت علمی گروه محیط زیست دانشگاه منابع طبیعی دانشگاه گرگان، نتایج آزمایش به کشف 2 گونه مستقل و جدید از بزمجه‌های ایران و جهان انجامید و این کشف بزرگترین دستاورد تولید این مجموعه می باشد. برای مشاهده یکی دیگر از سوسمارهای بزمجه ایران به غرب و جنوب غرب ایران راهی می شویم تا از نزدیک با این سوسمار آشنا شویم. سوسمار بزمجه بیابانی در غرب زاگرس در استانهای ایلام، خوزستان و بوشهر زندگی میکنه و پراکندگی جهانی این سوسمار از شمال آفریقا تا خاورمیانه هست. پیدایش این سوسمار از شمال آفریقا بوده و به طرف شرق تا عربستان و غرب ایران پراکنده شده است. بزمجه بیابانی یکی از زیباترین و خوشخط و خالترین سوسمارها در خانواده ورانوس هاست. این سوسمار نیز برای فعالیت روزانه نیاز به نور و گرمای خورشید دارد. این سوسمار با دمی کاملا استوانه‌ای و دست و پا و انگشتان کوتاه و تفاوت‌های ریختی و رفتاری با گونه خزری کاملا متمایز است و گاهی طول آن به 120 سانتی متر هم میرسد. سوسمار بیابانی با طرح و رنگ خاص میتواند به خوبی در زیر بته‌های بیابانی استتار کند تا از دید دشمنانش در امان باشد. این سوسمار در مناطق بیابانی و ماسه‌ای زندگی میکنه و لونه خودش رو اکثرا در زیر بته‌ها و یا زیر درختان حفر میکنه تا هم از آفتاب سوزان و گرمایی بیش از اندازه در امان باشه و هم از دید دشمنانش مخفی بمونه. سوسمار بیابانی اغلب در زمین‌های ماسه‌ای و نرم زندگی می‌کند و لانه خود را تا عمق 1 متر و طول 3 متر حفر می‌کند. این خزنده از بی‌مهرگان و مهره‌داران کوچک تغذیه می‌کند و برای شکار روزانه مسافت زیادی را می‌پیماید. سرعت دویدن سوسمار بیابانی روی ماسه‌های نرم بیابان در مسافت‌های کوتاه حتی به 50 کیلومتر در ساعت هم می‌رسد. این خزنده در فصل گرما صبح و عصر از لانه جهت تغذیه و شکار خارج می‌شود. سوسمار غذای خود را بیشتر از طریق جستجو
در لانه‌های ایجاد شده توسط بیمهرگان و مهره‌داران چون موشها به دست می‌آورد. این سوسمار به لانه جوندگان سرکشی می‌کند تا بتواند شکاری به چنگ آورد. بعد از فعالیت بسیار و سرکشی به حفره‌ها می‌تواند مزد خود را دریافت کند. در طبیعت شکارچیان کوچک موفقیت زیادی نسبت به شکارچیان بزرگ دارند. مانتیس‌ها جانوران صبوری هستند و روش شکارشان استتار است. این مانتیس با این روش توانسته به هدف خود برسد. حشرات مهمترین جانوران در زنجیره غذایی خزندگان به حساب می‌آیند که با 60% پروتئین منبع غذایی خوبی برای شکارچیان میباشند. دشمن اصلی این خزندگان پرندگان شکاری هستند. سوسمارها همیشه مراقب آسمان هستند و به محض احساس خطر خود را زیر بوته‌ها پنهان کرده و یا به داخل لانه‌شان فرار می‌کنند. پرندگان کوچک در بالای درختان از امنیت بیشتری برخوردارند و این مطلب را بلبل خرمای زیبا و خوش‌آواز می‌دانند. با فرارسیدن شب جانوران روز فعال در لانه‌ها و پناهگاه‌های خود به استراحت می‌پردازند، ولی برای جانوران شبرو این تازه آغاز کار است. این شب‌پره با بال زدن گرمای بدن خود را بالا می‌برد و آماده پرواز می‌شود. غرب و جنوب غرب ایران زیستگاه بند پایان مختلف از جمله این عقرب جرار است که یکی از مهلکترین جانوران سمی ایران است. این عقرب برخلاف شکل و ظاهر ظریف و نحیف خود سمی کشنده دارد. یکی دیگر از جانوران سمی این بیابان ماسه‌ای عقرب زرد عربی است که او نیز یکی از سمی‌ترین و خطرناکترین عقرب هاست که تنها در ایران و عربستان یافت می شود. چهلپاها نیز یکی از شکارچیان شب فعال هستند که گاهی خود صید دیگر شکارچیان می شوند. بیشترین تنوع را در بین سوسماران شبرو در جنوب غرب ایران می‌توان دید. دشت‌های خوزستان جنوبی ترین پراکندگی این افعی غورپیکر محسوب می‌شود که اغلب شب به قصد شکار از پناهگاه خود خارج می‌شود. برای مشاهده بزرگترین سوسمار بزمجه در ایران به استان سیستان و بلوچستان راهی می‌شویم تا از نزدیک از وضعیت این سوسمار آگاه شویم.
سوسمار بزمجه بنگالی بزرگترین سوسمار ایران هست که طولش تا 2 متر هم میرسه. این سوسمار در استانهای سیستان بلوچستان، قسمتی از کرمان و هرمزگان زندگی میکنه و پراکندگی جهانی این سوسمار از ایران تا جنوب شرق آسیا هست. سوسمار بنگالی با دم پهن و پارو مانندش به راحتی میتواند در آب شنا کند. دست و پای این سوسمار با 5 انگشت مجهز به ناخن‌های بلند و تیز او را قادر می‌سازد تا از درختان بالا برود. جنوب شرق ایران زیستگاه بزرگترین سوسمار بزمجه ایران به نام بزمجه بنگالی است که منتهی علیه پراکنش آن در غرب آسیا است و طول آن به 2 متر میرسد. زندگی این سوسمار به آب وابسته است و اغلب در حاشیه رودخانه‌ها و برکه‌ها زندگی می‌کنند. رودخانه سرباز زیستگاه مناسبی برای این سوسمار میباشد. این رودخانه مهمترین زیستگاه گندو و غربی ترین زیستگاه این خزنده در آسیا است. کرکودیل ها کامل ترین راسته خزندگان می باشند و با دارا بودن قلب 4 حفره و حنجره از دیگر خزندگان متمایزند. کرکودیل ها از طریق ریه تعرق کرده و دمای خود را پایین می آورند. برای این کار دهان خود را باز نگاه می دارند. آبزیان و دوزیستان یکی از شکارهای این سوسمار محسوب می شوند. دم بلند و پهن این سوسمار به آن این امکان را می دهد به آسانی و به سرعت در آب شنا کند. این سوسمار به قصد شکار وارد رودخانه شده و با تخلیه هوا از شش‌ها می تواند به اعماق آب رفته و در کف رودخانه و مانداب‌ها به جستجوی شکار بپردازد. زبان 2 شاخ و بلند این سوسمار برای پیدا کردن شکار در زیر آب به او کمک می کند. گندو و بزمجه بنگالی 2 رقیب سرسخت هم می باشند. نیزارها محل مناسبی برای جوجه آوری انواع پرنده ها هست. سوسمار بنگالی برای پنهان شدن و تغذیه از تخم و جوجه پرنده ها از این نیزارها استفاده میکنه. دوزیستان غذای لذیذی برای این سوسمارها محسوب میشوند.
سوسمارهایی که به دور از رودخانه سرباز زندگی می کنند در شاههایی که کشاورزان جهت جمع‌آوری آب بارندگی‌های فصلی ایجاد می کنند دیده می شوند. این سوسمار دمای بدنش را با قرار گرفتن در آب و خشکی کنترل می کند. به همین دلیل این سوسمارها در فصل گرما در دمای بالا نیز در طول روز فعالیت می کنند و می توان آنها را مشاهده کرد. سوسمار بنگالی به راحتی می تواند از درختان بالا رفته و تخم و جوجه های پرندگان و حتی نوزاد سنجاب های بلوچی را از لانه بیرون کشیده و شکار کند. سوسمارهای بنگالی به دلیل وجود آب و مواد غذایی در محیط زیست انسانی در روستاها نیز دیده می شوند. برخی از این سوسمارها در چپرهای روستاییان نیز زندگی می کنند. خدنگ بزرگ یکی از دشمنان سوسمار بنگالی محسوب می شود و بیشتر از تخم و نوزادان آن تغذیه می کند. عمده تلفات این جانور تلفات جاده است. هر سال متاسفانه تعداد قابل ملاحظه‌ای از این سوسمارهای زیبا توسط رانندگان از بین می روند. البته این بار سوسمار جان سالم به در می برد، اما همیشه شانس با آنها یار نیست.